سلام دوستان. گیاه سه می باشه. آسه که به نام پیل زهره و دیوخارد نیز معروفه، گیاهیه که از چند هزار سال پیش در آسیا به کار می رفته. این گیاه از خانواده سیب زمینی است. همینطور فلفل گوجه فرنگی و بادمجان نیز در این دسته قرار دارند. آسه بومی شرق آسیا، ایران و افغانستان رشد میکنه و نام چینی این گیاه کوکیزی می باشد و در کتابی که در 100 سال قبل از میلاد مسیح در چین نوشته شده بود، خواص درمانی آن ذکر شده. مردم چین و آسیای شرقی از میوه این گیاه مصرف میکنند و به عنوان مصرف طبی میتوان 10 گرم از آن را 3 بار در روز قبل از غذا استفاده کرد. دمکده این گیاه به این صورته که یک قاشق چایخوری میوه و یا برگ این گیاه رو در یک لیوان آب جوش بریزید و به مدت 10 دقیقه دم کنید. مقدار مصرف آن 1 فنجان 3 بار در روز می باشد. همینطور برای تهیه 3 بار در روز می باشد. همینطور برای تهیه تنتور میتونید مقدار 100 گرم میوه خشک آسه رو در نیم لیتر الکل طبی 50 درجه ریخته و بگذارید برای 2 هفته بماند و هر روز اون رو تکان بدهید. پس از این مدت آن را صاف کرده و در شیشه دربسته نگهداری کنید. مقدار آن 15 تا 40 قطره 3 بار در روز مخلوط با آب می باشد. همینطور برای جوشانده این گیاه میتونید تعداد 15 عدد میوه آسه رو در لیوان آب جوش ریخته و بگذارید برای مدت 10 دقیقه به آرامی بجوشد. سپس آن را صاف کنید. مقدار مصرف این جوشانده 1 فنجان 3 بار در روزه. همینطور از لحاظ خواص طبی گیاه آسه میتوان به موارد زیر اشاره کرد. میوه خوبی برای تمیز کردن کبد و جلوگیری از جمع شدن چربی در کبد و بهترین نسخه برای این منظور تصفیه خون به شهر زیر می باشه. تخم گیاه خار مریم رو ابتدا پود کرده و در یک لیوان آب خیس کنید و بگذارید 1 شب بماند. صبح حدود 1/3 لیوان از میوه آسه رو همراه با این خیسانده و آب آن در مخلوط کن برقی ریخته تا کاملا با هم مخلوط شوند. برای خوش طعم کردن آن کمی آب لیمو و یا آب آناناس با آن اضافه کنید و هر روز صبح ناشتا آن را بخورید تا آنکه کبد شما کاملا تمیز شود. همینطور خواص ادرارآور داره و بیخوابی رو برطرف میکنه، درمان کننده یبوست و ضد تشنج هم می باشد. آسه سرفه رو برطرف میکنه و اخلاط رو از ریه خارج میکنه. سیاه سرفه رو رفع میکنه و یکی از بهترین گیاهان برای تقویت نیروی جنسی است. همینطور برای درمان سوریاسیس و اگزا هم مفیده. آسه باعث افزایش گلبولهای قرمز خون میشه و از تصلب شرايین هم جلوگیری میکنه. این گیاه به علت داشتن پلیساکارید سیستم مسئولیت بدن رو تقویت میکنه و در نتیجه محافظ کننده خوبی برای کلیه و ریه ها می باشد. این گیاه قند خون رو پایین نگه میداره و باعث بالا رفتن پلاکت های خون میشه. اشخاصی که کمبود اسید معده دارن و غذایشون به خوبی هضم نمی شود، برای مداوا باید هر روز 10 گرم از میوه آسه رو قبل از غذا بخورند. حافظه رو تقویت میکنه، تولید اسپرم رو افزایش میده و ورم داخلی بدن رو برطرف میکنه. این گیاه همینطور خنک کننده بدن و التهاب و تشنگی رو رفع میکنه. برای درمان بواسیر بسیار مفیده و آنتی اکسیدانی قوی است، زیرا دارای بالاترین مقدار بتا کاروتین در میوه ها می باشد. آسه گیاهی است کاملا بی خطر و میتوان آن را هر روز بدون هیچ آرزویی مصرف کرد. فقط چون سرد و خشک است، سرد مزاجان نباید در خوردن اون افراط کنند. تحقیقات نشان داده حتی تزریق زیرجلدی به مقدار 4.2 میلی گرم برای هر کیلو وزن بدن هیچ گونه عارضه‌ای تولید نمی‌کنه.